پیمان ملی تاجیکستان به این نظر است که تاجیکستان باید دارای یک ارتش پروفسیونلی معاصر باشد که در آن سربازان، افسران با دعوت قلب، با از روی ننگ و ناموس وطنداری و ملتداری بروند خدمت کنند. و یک سرباز وقتی که یا افسر وقتی که به خدمت عسکری می رود باید که دو انگیزه داشته باشد، یا همچون یک خدمت که می رود که از آن درآمد بگیرد و جای عیب نیست، این رو همچون یک اختصاص بداند، همچون یک وظیفه بداند، همچون یک ساحه خدمت و کار بداند، مثل که در تمام جهان هست. و این چنین با خواست دل برای دفاع از وطن، برای دفاع از ملت خدمت کند. و پیمان ملی تاجیکستان طرفدار آن هست که ارتش ملی تاجیکستان در زمینه داوطلبی و در زمینه پروفسیونالی تأسیس داده شود. کروپسیا، خیش و تباربازی و حالتهای ددفشین که در ارتش امروزه تاجیکستان هست و از ارتش شوروی متاسفانه میراث مانده است، اینها کاملا برطرف شوند و ما سطح پروفسیونالیسم و ایمیج ارتش ملی را از اونه که امروز در منطقه و در جهان یکی از پایین‌ترها هست تا سطح برسانیم که سزاوار و ارزنده ملت سربلند تاجیک باشد. ملت تاجیک در گذشته با افسرها، با رزمنده ها، با شخصیت های مبارز خودش مشهور بود. ما یک افسری تاجیک، یک قهرمانی ملی تاجیک وقتی که به دست سلاح می گرفت اون یک قانونشکن، یک جنایتکار نبود. ما وقتی که شاهنامه را میخونیم میبینیم که یک رزمنده تاجیک، یک قماندانی تاجیک، یک مبارز تاجیک چه شخصیت داشت. او هم رزمنده بود، هم جنگاور بود و هم یک حمایتگر حقوق بشر بود. او یک انسان معاصر، یک انسان سربلند بود. چه شخصیت رستم، چه شخصیت سیاوش، چه شخصیت بهرام چوبینه رو اگر شما ببینید، اینها یک کسانی نبودن که وقتی سلاح به دست میگیرن تبدیل به یک جنایتکار، تبدیل به یک غول، تبدیل به یک کسی میشن که فقط در فکر زدن و کشتن هستند، در فکر جمع کردن سرمایه هستند. آنچنانی که امروز برخی از گنرال های تاجیک، برخی از قماندان های تاجیک متاسفانه سلاح را، نیرو را تنها برای زوراوری، تنها برای خودنمایشدهی و تنها برای جمع کردن ثروت نشان میدن. پیمان ملی تاجیکستان برای این است که باید اون شکوه و شهامت افسر تاجیک، سرباز تاجیک، رزمنده تاجیک را برگرداند. و وقتی که ما میگیم که یک افسر نمونوی ملی باید در پیش نظرمان رستمی داستان، بهرام چوبینه، اسفندیار و سیاوش و دیگر شخصیت های جلوه کند که واقعا هم یک نماد از افسر یا سرباز ملی بودند. و البته من میدونم که در بین سربازان، در بین افسران امروزه تاجیکستان هستند بزرگمردان، کسانی که واقعا هم دلشون به ارتش میسوزد، دلشون به ملت میسوزد. اونها هم آرزو میکنن که وقتی که لباس افسری رو میپوشند، لباس سربازی رو میپوشند، مردم با هوس با آنها نگاه کند. و در تمام تاریخ ملی ما، حتی در تاریخ ملت‌های سربلند، افسر، سرباز این یک نمونه جوانمردی، جسارت، علم و دانش بود. بیهوده نبود که ملت‌های پیشرفته پیش از همه فرزندان خود را در کالج‌های نظامی می‌آموزاندند، در دانشگاه‌های نظامی می‌آموزاندند. در روسیه پیش از بلشویکی، روسیه پادشاهی، در بریتانیا، در آلمان و در بسیاری از کشورهای پیشرفته، چه در گذشته چه در امروز، تلاش میکنند که رهبران کشورها، الیت این ملت‌ها فرزندان خود را میفرستند به آنکه اول علمی نظامی را بیاموزند، سرباز شوند، افسر شوند و بعد بیایند وارد کارهای ملکی شوند. چون در ارتش، در کالج نظامی، در مثلا کالج های حربی، در آنجا جوانمردی را می‌آموزانند، در آنجا انسانیت را می‌آموزانند، در آنجا چگونه یک جوانمرد، یک جوان
میتواند بالای خود کار کند، هم از خود دفاع کند، هم از وطنش دفاع کند. و از همه مهمش سرباز را، افسر را یک شخصیتی قلدر یا زورآور تربیت نمیکنند، بلکه یک شخصیتی آگاه، متمدن و پیشرفته تربیت میکنند. پیمان ملی تاجیکستان این برنامه را دارد که اگر سری قدرت آمد یا توانست برنامه خود را در تاجیکستان به هر شکل باشد پیاده کند، اولین کاری که میکند این رسانیدن ارتش ملی و نیروهای مسلح تاجیکستان به اون سطحی هست که جوابگوی یک ارتش معاصر پروفسیونالی باشد و هر کسی که به ارتش جلب می شود باید که با فخر برود و بهترین قشر جامعه تاجیکستان باشد. با همین من صحبت امروزه خود را به پایان می رسانم و هم به سربازان و افسران ملی امان و به کل مردم تاجیکستان یک آینده نیک را تمنا دارم از پروردگار و تا صحبت های دیگر در پناه خدا باشید.